شربت، تو منو با اون یارو یکی میکنی؟ بی حرف که نگاش کردم، عصبی از ماشین پیاده شد و درو به هم کوبید. این چه بحث بی‌فایده‌ای بود که باهاش راه انداخته بودم. به اجبار از ماشین پیاده شدم و بهمن بدون اینکه نگام کنه درو قفل کرد. وارد دادگاه که شدیم یاد خاطرات تلخ گذشته افتادم و سالهای قبلش. چند بار این راهروها رو دستبند به دست بالا و پایین شده بودم. فقط خدا میدونست. تنم داشت از ترس و اضطراب یخ می‌بست که بهمن دستشو دور کمرم حلقه کرد. دلخور نگاش کردم. مگه نگفتی فقط وکیل منی؟ گفتم جلوی قاضی. بعدشم اصلا گور بابای قاضی و همه. اینو گفت و منو بیشتر به خودش چسبوند. با اینکه بهمن یه بار از مهلک نجاتم داده بود، ولی این بار حس آدم مرده‌ای رو داشتم که سعی دارن نوشدارو رو به خوردش بدن. روی نیمکتی نشستم تا بهمن بره پی کارای پرونده و نوبت دادگاهمون بشه. همش با ترس رو برمو میپاییدم تا مبادا اون کثافت پیداش بشه و دوباره بخواد عصابم بده. جوری که حس کرده بودم کنج دیوارو با ترس رو برمو نگاه میکردم، جوری که هر کی حال و روزمو میدید به حالم زار میزد. گرچه آخرشم اومد به سرم همونی که ازش میترسیدم. دیدمش که دستبند به دست شونه به شونه سربازی وارد راهرو شد. کاش لااقل بهمن کنارم بود. چشممو بستم و ترسیده تو خودم جمع شدم که صدایی بیخ گوشم پیش زد. نترس. اون دیگه تخم نمیکنه نگات کنه. با ترس برگشتم سمتش. خودش بود. اومده بود. مهران. اومدی؟ یعنی فلنگو نبستی؟ خندید. دوستای عزیز و مهربونم. سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. مثل اینکه بهمن خان زند کل تلاششو واسه نابودی من کرده. بهش بگو دست مریزاد مرد. من خودم نابود خداییم. تو بی خیال ما شو. دلم واسش تنگ شده بود. با خودم که نمیتونستم رو راست نباشم. جوری دلم تنگش بود که وقتی نگاهم به نگاهش افتاد یادم رفت اون کثافت داره میاد سمتمون. چرا اومدی؟ واسه خاطر من؟ نه، واسه خاطر خودم. آخه یه دقیقه هم آرامش نداشتم و عذاب وجدان ولم نمیکرد. اومدم خودم رو خلاص کنم. با ترس نگاش کردم. یعنی چی؟ از کنارم بلند شد و همون جور که خیره به جمشید که با سرباز از کنارمون میگذشت نگاه میکرد بلند گفت: اعتراف کردم که تو رو واسه خاطر چی اونجا نگه داشته بودم. نمیدونم چرا، اما قلبم هوری ریخت. تا اومدم به خودم بیام و حرفی بزنم سر و کله بهمن پیدا شد. تو دیگه اینجا چی میخوای؟ مگه بهت نگفته بودم اگه این ورا پیدات بشه کاری میکنم که حقته؟ مهران با لبخند ژکندی روی لب سر تکون داد. اتفاقا اومدم همون کارو خودم کردم. دست بهمن رو فشار دادم. بهمن، تو رو خدا نذار این کارو بکنه. نذارم شربت. من خودم میخواستم ازش شکایت کنم. اون وقت تو میگی نذارم. بذار بفهم مملکت صاحب داره. هرچی التماس کردم بیفایده بود. بهمن عین سنگ شده بود. عین پدری که یه دونه دخترش نجابتش رو از دست داده باشه. سرباز که صدامون زد تا بریم توی اتاق، بغضم سر وا کرد. میدونستم کار تمومه. مهران اعتراف میکنه و قاضی حکم شراکت و جرم بهش میده. همینم شد. مهران اعتراف کرد. از به بسم الله گفت تا آخرش. واو به واو. اون گفت و من گوله گوله اشک ریختم چون این آخرین چیزی بود که ممکن بود از خدا بخوام. من هیچ جوره راضی نبودم بلای سر مهران بیاد. درسته اون منو از قباد خرید، ولی در عوض از اون کثافت خونه نجاتم داد. درسته خواست عذابم بده، ولی ته اذیت و آزارش شد لب نزدم به قرمه سبزیام. مهران کار بدی در حقم نکرده بود. اون اتفاقا اصلا تقصیر مهران نبود. با سقلمه بهمن به خودم اومدم. قاضی ازم خواست حرفامو بزنم و منم عین مهران تمام حرفامو زدم. واب به واب از به بسم الله تا آخرش. فقط تنها فرق حرف زدن ما این بود که مهران آروم و مطمئن بود و من گریون و مضطرب. حرفام که تموم شد قاضی دستور داد واسم آب بیارن. دخترم، دیگه گریه واسه چیه؟ ما اینجاییم که تو رو به خواستت برسونیم. به مهران نگاه کردم. شاید اگه بهمن نبود رو کراس به قاضی میگفتم که خواسته من گیر افتادن مهران نیست. ولی مجبور شدم با کلی من و خجالت چیزی بگم که قاضی رو بیشتر مشکوک کرد. جناب قاضی، من نمیخوام. یعنی آقای همایی با من کاری نکرد. قاضی چند لحظه خیره نگام کرد. کسی تهدیدت کرده؟ تون سر تکون دادم. نه اصلاً. مرد جماعت موجودات عجیبیه. چطور نمیفهمید این اشکا از سوز دله، نه از ترس و وحشت؟ پس برو بشین تا اظهارات مجرمو بشنویم. ناچار نشستم یه گوشه. بعد از من جمشید حرف زد. چون میدونست رفیق شهادت داده به همه چیز اقرار کرد.
علل خصوص به اینکه مهران میزبان مهمونی بوده و اون عرق سگی به خوردش داده. میونه حرفاش حرفی زد که آتیش به جون بهمن انداخت. اون لحظه دلم میخواست زمین دهم وا کنه و واسه همیشه برم توش. جناب قاضی، این احمق یه بند زیر گوش ما میخون که کارگر خونش یه زن هرجاییه و این کار است. منم خیال کردم زن کارشینه. گفتم پولشم میدم. چه میدونستم دختره و دست نخورده. صدای قرش قرش کردن دندونای بهمنو از بیخ گوشم میشنیدم. خجالت و تحقیری که اونجا شامل حالم شده بود کم بود. این حال بهمنم مزید بر علت شده بود تا حالم بدتر از اونچه که بود بشه. چنان دستش رو روی پاش مشت کرده بود که ترسیدم نکنه کنترلش رو از دست بده و بیفته به جون مهران. قاضی سر تکون داد. لا اله الا الله. حالا اگه زن اونجوریم بود تو باید به زور باهاش هم بستر میشدی؟ مرد ناحسابی. رفیقت میگه زورش کردی. آره، ولی خودش هم کمکم کرد. به خدا خودش دست و دهنشو گرفت. اصلا از کجا معلوم نیت نداشت بعد از من کاری بکنه. شاید منتظر بوده من راهو باز کنم. به اینجای حرفاشو شرح واقعی که رسید دلم شروع کرد به پیش خوردن. حالم دگرگون شد. حس کردم اتاق داره دور سرم میچرخه. مهران روبروم نشسته بود و با نگرانی نگام میکرد. دستمو که جلوی دهنم گرفتم از جاش بلند شد و صدام زد. شربت. به زورا به دهنمو که هر چند ثانیه یه بار بالا میومد قورت دادم و از سر جام بلند شدم. ببخشید، من اصلا حالم خوب نیست. بهمن بلافاصله از سر جاش بلند شد تا همراهیم کنه. اما قاضی فقط اجازه داد خودم برم تا بقیه به ادامه جلسه برسن. به زور خودمو به مستراح رسوندم و هرچی خورده و نخورده بودم بالا آوردم. معدم چنان میسوخت که به خودم لعنت فرستادم واسه خاطر اون کوفت و زهر مارایی که صبح خورده بودم. آب سردی به صورتم زدم و حالم که سر جاش اومد همونجا پشت در مستراح به دیوار تکیه کردم تا زمان بگذره. دیگه دلم نمیخواست اون فضا باشم. نمیدونم چقدر گذشت که بهمن اومد سر وقتم. شربت کجایی؟ اینجا. تموم شد. آره، ولی قاضی ازت میخواد بیای و شکایت تو واسه مهران و اون یکی ثبت کنی. لباسمو مرتب کردم و بدون اینکه بگم چی تو سرم میگذره از مستراح زدم بیرون. وارد اتاق محاکمه که شدم سکوت سنگینی برقرار بود که باعث شد چند لحظه دست و پامو گم کنم. بیا دختر جان، برو پیش منشی امضا و انگشت بزن واسه شکایت از بقیه. آب دهنمو با ترس خورد دادم و سعی کردم نگاهم به نگاه بهمن نیفته. اما جناب قاضی، من جز کسی که اون بلا رو سرم آورده از هیچ کسی شکایت ندارم. یعنی از آدمی که تو رو خرید تا ازت سوء استفاده کنه شکایتی نداری؟ چند لحظه سکوت کردم و بعد با سختی گفتم من واسه کار نکرده از کسی شکایت نمی کنم. اون اگه منو خرید خودش خبر نداشت. ولی لطف بزرگی در حقم کرد و از خونه شوهر ننم نجاتم داد. پس این چی؟ رفیقش؟ کسی که کمک کرد تا ندارم. درسته کمکش کرد. ولی اگه شهادت اون نبود که دادگاه من پیش نمی رفت. من از هیچ کسی جز این شکایتی ندارم. با دست جمشیدو نشون دادم. قاضی سر تکون داد و جمشید عین اسفند روی آتیش از جا پرید. کثافتا، شما واسه من دام پهن کردین. اصلا از کجا معلوم همه اینا تله نبوده تا منو تلکه کنید. قاضی بی توجه به حرفا و داد و بیداداش با بی‌حوصلگی دستور داد برش گردونم بازداشتگاه و جلسه رو مختومه اعلام کرد. حکمش سریع‌تر از چیزی که فکر می‌کردم تایید شد. چون بهمن میگفت این قاضی روی این مسائل خیلی حساسه و ما شانس آوردیم که پرونده افتاده دستش. حکم که اومد فهمیدم 15 سال حبس بریدم واسش و یه مقدار پول که دیگه به کارت من بود و مهرالمثلم. خوشحال نبودم ولی حسی داشتم که مملو بود از آرامش. البته آرامشی که تا قبل از تنها شدم با بهمن بود. به محض اینکه پامون به خیابون رسید و از جلوی چشم قاضی و منشی و بقیه دور شدیم بهمن عین بمب ترکید. دختر، تو مغز خر خوردی؟ چرا ازشون شکایت نکردی؟ ببین منو، دارم از دست دیوونه میشم شربت. به خدا اگه یادگار فرزاد نبودی و ترس از شکستن دلت نداشتم همینجا یه کشیده خرجت میکردم تا عقلت بیا سر جاش. نکنه. به اینجای حرفش که رسید کمی مکث کرد و بعد ادامه داد. نکنه گلوت پیش اون یارو گیر کرده. نکنه خیال کردی چون 4 روز هوا تو داشته و بهت توجه کرده عاشقت شده. نه دختر جون، یارو خرش رو پلت گیر کرده بوده، خواسته خامت کنه که گیرش نندازی. چنان عصبی بود که هیچ توجهی به دل من نداشت. دلی که خوش بود به توجه و محبتای مهران. مغموم نگاش کردم. میخوام برم خونه. چرخیدم تا سوار ماشین بشم که بازومو سفت چسبید و برگردوندم سمت خودش. جواب منو بده. دلت پیشش گیره؟ عصبی پا کوبیدم زمین. نه،
دل من پیش هیچ آدمی گیر نیست. من اصلا دل ندارم. اصلا مورچه چیه که کله پاچش چی باشه؟ اصلا مگه من آدمم که عاشق بشم؟ پس چرا شکایت نکردی شربت؟ اونم از آدمی که با استوانی این حالته. بدون خجالت و حیا سر زدم تو صورتش. اگه بخوام از تمام آدمایی که با استوانی این حال منن شکایت کنم که پای تو و زنت قبل از همه گیر آقای بهمن زن، تویی که نفهمیدی زنت چقدر میتونه خطرناک باشه و ولم کردی و رفتی به امون خدا. زنت که فقط واسه خاطر ترس از عشق من اونجوری آوارم نکرد. من اگه بخوام از تمام با استوانیای بدبختیم شکایت کنم که یه گردان آدم باید ردیف کنم دم دادگاه که تازه نصفشونم زیر خاکن و حتی استخوناشونم پوسیده. چنان به سرم زده بود که دیگه هیچ توجهی به تون بلند صدام و نگاه دلخور بهمن نداشتم. تمام مدتی که داشتم این حرفا رو پشت سر هم ردیف می‌کردم و بهش می‌زدم، یه صدایی از ته دلم نجوا می‌کرد که شربت، خیلی نمک نشناسی. راست میگفت، نمک نشناس بودم. بهمن چه گناهی داشت این وسط؟ تنها گناه اون همین همیشه یه خدا دیر رسیدنش بود. ساکت که شدم چشم ازم گرفت و ماشین رو دور زد و سوار شد. چند لحظه‌ای تو همون وضع موندم تا هوای سرد کمی از آتشم کم کنه. داشتم گر می‌گرفتم. کنارش که نشستم بی حرف و توجهی راه افتاد سمت عمارت. خیلی خودمو خوردم. دیدن ناراحتیش عذابم میداد. بهمن و قد فرزاد که نه، ولی مثل فرزاد دوست داشتم. همونقدر خالصانه و بی‌دریغ. یهو لبوا کردم. ببخشید، عصبی شدم. یعنی اصلا این روزا حالم دست خودم نیست. نمیدونم چه مرگمه. میدونی شربت، خوبم میدونی. درد منم همینه. از این حالت میترسم. میترسم گند بزنی به زندگی خودت. میفهمیدم چی میگه. بهمن دستمو خونده بود. گلوی من راستی پیش کسی گیر کرده بود که یه زمانی منو قاتل باباش میدونست. دستشو روی دستم گذاشت و فشار داد. شربت، بی حرف نگاش کردم. من دلم تنگ شده واسه اون دختر سر به هوای شیطونی که وقتی اومد تو عمارت با خودش نور و زندگی آورد واسمون. اونی که از قوانین مسخره پریچر فراری بود و میخواست سقف آسمونو با صدای خنده‌هاش پاره کنه. با این حرفش بغضم گرفت. خودم هم دلتنگ اون شربت بودم. آروم و سیر لبی گفتم اما اون دختر دیگه مرده. کاش میشد برگردم به همون روزایی که خیال میکردم یه دختر پایین شهری یتیمم که بابا لنگ دراز قصه اومده نجاتم داده و زنش به هم حسادت میکنه. با این حرفم بهمن قشقش خندید. اینو از کجا بلدی وروجک؟ همون روزای اول از کتاب خونت برداشتم. همش تو خیالم جودی عباس رو شبیه خودم تصور میکردم. بعد آروم با خودم فکر کردم. شاید خوندن همین کتاب و حس عاشقانه جودی عباس بود که باعث به وجود اومدن حسم به بهمن شد. بهمن دوباره خندید. کاملا مصنوعی و بی‌دلیل. پس بگو چرا دیگه پیداش نکردم؟ تو هم خوب زرنگی یا؟ میفهمیدم این خنده های مصنوعی و حرفای بی سر و ته واسه چیه. بهمن میخواست حواس منو از مهران و فکر و خیالش دور کنه. ولی اون خبر نداشت من چیزی رو توی خونه مهران تجربه کرده بودم که هیچ وقت تا زمانی که اونجا نرفته بودم حتی حس نکرده بودم. خونه مهران با تمام تلخی شنیدن و تحقیر شدناش تنها خونه‌ای بود که من توش رویاهامو زندگی کردم. توی مطبخ شکفگیر و ملاخ دست میگرفتم، حس میکردم خانم خونم و تمام اون آرامش واهی ساخته شدهش به دست منه و مال منه. من هیچ وقت اختیار زندگی خودم دستم نبود. اما تو خونه مهران با وجود در همیشه قفلش، مطبخ و اتاقی داشتم که همه چیزش به خودم ربط داشت. غذایی رو میپختم که خودم دلم میخواست. میز رو جوری میچیدم که میلم میکشید و پرده ها رو هر وقتی که حس و حالش رو داشتم کنار میزدم. تو خونه مهران شاید به ظاهر کلفت و خونبها بودم، ولی من حس میکردم اون خونه مأمن گرم منه. تنها جایی که تونستم با فراغ با روزامو شب کنم و شب سر راحت رو زمین بذارم، بدون ترس از افسر و کوکب زیگیل و هر خر دیگه‌ای. خوب که فکر میکردم اون اتاقک انباری ته ساختمون تنها جایی بود که من تو کل زندگیم توش زندگی کردم. نه فقط زنده بودم. شاید این چیزایی که من میگم واسه خیلیا پیش و پا افتاده و غیر قابل درک باشه، اما برای منی که تو زندگیم هیچ وقت صاحب هیچ چیزی نبودم و هیچ اختیاری نداشتم، اونجا خود بهشت بود. باید کسی در شرایط من بوده باشه تا حس و حالمو حرفامو درک کنه. درسته بدترین اتفاق زندگیم اونجا واسم افتاده بود، ولی اون 4 ماه با تمام تحقیراش واسه منی که یه عمر عذاب کشیده بودم شیرین بود. حتی شیرین تر از زندگی تو عمارت زند و کنار بهمن و پریچهر بودن. من تو عمارت زند عروسک خیمه شبازی پریچهر بودم. رختی رو میپوشیدم که اون میخواست. خوراکی رو میخوردم که اون میخواست. و حتی جوری میخوابیدم که اون میخواست.
تو خونه قبادگدا که هیچ وقت زندگی نکردم. فقط زنده بودم. توی زندون که دیگه هیچی. اما خونه مهران، اونجا به یادم آورد که منم آدمم. منم حق دارم اونجوری که دلم میخواد لباس بپوشم و بخورم و بخوابم. اگه به خودم بود و خدا ورق سرنوشتم و میداد دست خودم تا از سر بنویسمش، تمامش رو درست جوری مینوشتم که خودش نوشته بود. الا اونجایی که جمشید کاری کرد تا از خونه مهران رونده بشم. من حاضر بودم تا آخر عمر به اسم کلفت اون خونه بمونم و قرمه سبزی بار بذارم و مهران بهش لب نزنه، ولی آرامش داشته باشم. غرق همین افکار بودم که اون قسمت لجباز ذهنم یهو نهیبم زد. هی شربت، عقلت کجا رفته؟ چرا اینقدر خار و زبون شدی که به کلفتی خونه پسر نورالدین رضا میدی؟ حتی تو سرنوشتی که قراره از نو بنویسی. تو حقت این نیست. تو میتونستی الان تو یکی از شهرهای اطراف تهران با گلاب و فرسا توی خونه نقلی زندگی کنی. راست میگفت. میشد سرنوشت و خیلی بهتر از اینا نوشت. میشد کاری کرد که من شربت راضی به این خفت نباشم. ولی من زیاده خواه نبودم. اونقدر سر چشیده بودم تو زندگیم که به کمتر از اینا هم رضا میدادم. واسه همینم اون قسمت نجیب و خانم و قانع ذهنم رو مغلوب کرد. تا یادش نیاد یه زمانی واسه فرار از خونه مهران چه کارایی که نکرده. امروز دقیقاً 38 روز از آخرین باری که دیدمش میگذره. یعنی درست روزی که جلوی روی قاضی وایساد و به کرده و نکردش اعتراف کرد. روزی که واسه معرفتش اشک ریختم و خشم بهمنو به جون خریدم. 38 روزی که عین 38 سال کش اومد و جون ازم گرفت تا سپری بشه. هر روز دل مرده تر از روز قبل. هر روز افسرده تر و ناامیدتر از گذشته به زندگی ادامه میدادم. تنها اتفاق مهم این مدت رو پا شدن پریچه حین گذشته‌های نچندان دور و از سر گرفتن اون زندگی مسخرش بود. هرچی بیشتر میگذشت بیشتر به این نتیجه میرسیدم که زندگی توی این عمارت اصلاً اون چیزی نیست که من میخوام. مسخره ترین مسئله اون روزا هم جنگ بین پریچهر و بهمن بود. جنگی که هنوزم باورم نمیشد که واسه خاطر سجل من باشه. بهمن کل وقتشو واسه پیدا کردن سجل من گذاشته بود و پریچهر هنوزم اصرار داشت تا خودش منو به فرزندی بگیره. قوز بالا قوز اون روزا برگشتن نصیر بود. کسی که به هیچ وجه دلم نمیخواست اون شرایط باهاش روبرو بشم. خبر بلایی که به سرم اومده بود نمیدونم چه جوری و به چه طریق به گوش ملوک رسیده بود و اونم به راحتی گوش کل خاندانو پر کرده بود. و پریچهرم از ترس آبروش قید همه رو حتی ملوک و نصیر رو زده بود. توی اتاق پشت پنجره نشسته بودم و به برفای پا نخورده روی زمین نگاه میکردم. من اگه شربت قدیم بودم یه جای پاک روی اون زمین نذاشته بودم. ولی حالا با دیدن اون همه برف فقط احساس سرمایه بیش از حد بهم دست میداد. ضربه ضعیفی به در خورد و من حد زدم که باید سوسن باشه که اومده تا خبر رسیدن مهمونو بهم بده. همینم شد. خانوم، نصیر خان اومدن. بگم بیان اینجا. با اینکه دیدنش ما سر بم میکرد ولی به دور از ادب بود که ازش رو میگرفتم. نصیر بدی در حق من نکرده بود. اگرچه مادرش تهمونده آبرومو توی فامیل برده بود. ولی خودش خبر نداشت چه لطفی در حقم کرده و شر پسرشو اجبار پریچه رو از سرم باز کرده. سر تکون دادم که یعنی آره. و چند لحظه بعد بوی عطر تلخی اتاقمو پر کرد. بدون اینکه چشم از حیاط بردارم گفتم انتظار نداشتم دیگه ببینمت. در اصل میخواستم بگم دوست نداشتم دیگه ببینمت. ولی حرفمو لای لفافه ادب پیچوندم و بهش غالب کردم. اما من خیلی دلم میخواست ببینمت. اما دلشو نداشتم. از ترحم بیزار بودم. کاری که تو این مدت زیاد از بهمن دیده بودم. واسه خاطر بلایی که به سر من اومده بود جوری با هم رفتار میکرد که دلم میخواست بمیرم. کاش یکی بود که بفهمه من نمیخوام هر دم و هر لحظه به هم یادآوری بشه که چیا به هم گذشته. من دلم میخواست تمام تلخیامو بریزم توی کیسه سیاه و پرت کنم ته یه دره دور که دیگه هیچ وقت چشمم بهشون نخوره. اما نه تنها کسی کیسه سیاه واسم نمی آورد که حالا یه نفرم به جمع ترحم کننده ها اضافه شده بود. نصیر با اون صورت عزا گرفته و ریخته جولیده اومده بود تا یادم بیاره که باید سالها در ماتم این سوگ بشینم. دل چی نصیر؟ دل دیدن یه دختر یتیم که از قضا بی‌سیرت شده و آبروش تو کل فامیل رفته. چشماشو با درد بست. اگه دل دیدنمو نداشتی نباید می اومدی آقا نصیر. چند لحظه طول کشید تا تونست به خودش بیاد و چشماشو باز کنه. خوبی شربت؟ خوب نبودم. ولی الکی رول آدمای محکم و بیخیال بازی کردم. خوبم. خر که نبود. میفهمید خوب نیستم. آدم اگه حالش خوب باشه که پشت پنجره نمیشینه سر بزنه به برف نرم و تازه پا نخورده. اونم وقتی 2 تا پای سالم داره. نمیدونم چی بگم شربت. کاش آدما وقتی نمیدونن چی بگن اصلا حرف نزنن.
و هی الکی آسمون ریسمون نبافن که تهش کلاف از دستشون در بره و هر چی بافتن دوباره ریسه بشه. وقتی از بهمن شنیدم چی به سرت اومده دنیا رو سرم آوار شد. تقریبا مطمئن بودم بهمن همه چیزو کف دستش میذاره تا دست به سرش کنه. واسه همینم ناراحت نشدم. وقتی دید تکون نمیخورم بهم نزدیک شد و روی صندلی روبروم نشست. کاش گول حرفای پریچهر رو نمیخوردم. کاش زودتر عقدت میکردم و میبردمت. تو صورتش دقیق شدم. گول پریچهر. شرمنده سر به زیر انداخت و شروع کرد به بازی کردن با ناخنای کشیده و تمیزش که حتی از ناخنای پریچهرم قشنگتر بود. اونقدر زیر گوشم خوند که تو و بهمن عاشق هم شدین که باورم شد. گفت یه مدت پا پس بکشم تا خودش تنبیهت کنه. ولی به خدا فقط قرار بود یه مدت بفرستت پیش داییت تا واسه سجل جور کنه. همین. قرار بود وقتی سجلت آماده شد خودم بیام عقدت کنم. با تموم کوه سواد و شعور و شخصیتی که داشت حس کردم واسش یه عروسکم. عروسکی که میخواسته کنج ویترین دلش نگهش داره تا به وقتش. ولی حالا که اومده سر وقتش دیده ای دل غافل. تموم تن عروسکش قلابگیر شده و نخنما. تو افکارم غرق بودم که نصیر دوباره لب زد. شربت منو ببخش. به خدا من میخواستمت. تلخ خندیدم. یعنی دیگه نمیخوای؟ از این سوال یهویی و رکم شوکه شد و سر زد تو چشمام. نصیر آدمی نبود که بتونه رو حرف مادرش حرف بیاره. و ملوک حتی اگه میفهمید پسرش اینجا رخ به رخ من نشسته جفتمونو آتیش میزد. اون یه عروس نجیب اصیل و خانواده دار میخواست که از قضا وارث پریچهرم باشه. ولی حالا این بی‌آبرویی به مال و منالش نمیارزید. میدونی؟ میخوام بگم یعنی آره ولی پریدم وسط حرفش. میخوای بگی یعنی هنوزم دلت با منه ولی دل زنت از خورده نمیخواد؟ خب حق داری. ولی نمیفهمم الان اینجا چی میخوای. بدون اینکه حرفامو انکار کنه تلاش کرد حرف بزنه. فقط خواستم واسه بار آخر ببینمت. همین. دارم برمیگردم فرانسه. دیگه واسه اینجا موندن هیچ امیدی ندارم. پس مادرت. اونم با خودم میبرم. زورکی لبخند زدم. به سلامت. و بعد خیلی راحت سر زدم به در که یعنی راه رفتن بازه. بعد از کمی معطلی از روی صندلی پا شد و بی هیچ حرفی راه افتاد سمت در. یهو یاد اون روز افتادم. روزی که از خونه مهران یواشکی و با کلی مشقت با خونش تماس گرفتم. واسه همینم گفتم فقط یه سوال. با سرعت سرچرخون سمتم. جانم. اون روز که از خونه مهران با خونتون تماس گرفتم و گفتم گیر افتادم و کمک خواستم ملوک خانم بهت گفت و کاری واسم نکردی. با چنان دقتی زل زده بودم به صورتش که حتی پرش ظریف پلکش رو میدیدم. انگار تمام جونم چش شده بود واسه دیدن عکس العملش. چرا خیال میکردم حسابی جا میخوره و از کوره در میره؟ چرا خیال میکردم مادرش بهش نگفته؟ واسه همینم نتونسته کاری واسم کنه. آخه مگه یادم رفته بود که نصیرم از خونه همین خاندانه؟ این آدما فقط به فکر خودشون و منافعشون بودن. متاسفم شربت. آخه پریچهر. طاقت نیاوردم و عصبی پریدم وسط حرفش. برو بیرون. دیگه نمیخوام ببینمت. در اصلی که بیشتر از این نمیخواستم از خودخواهی پریچهر بشنوم. از اینکه منو تا لبه پرتگاه برد تا به قول خودش تنبیهم کنه و کاری کنه که ترجیح بدم دختر خودش باشم. اما آخه شربت جان. با حرص از روی صندلی بلند شدم و معده‌مو که حسابی میسوخت چنگ زدم و خوریدم. برو تا نگفتم بیرونت کنن. رفت. به همین راحتی. نصیر با دست خودش از چشمم افتاد و با پای خودش از زندگیم رفت. اون لحظه نه غم رفتنش به دلم نشست، نه حس خیانتی بهم دست داد. فقط یه قصه به قصه عام اضافه شد که چرا تنها ریسمون امیدی که تو خونه مهران به فکرم رسیده بود پوسیده عذاب در اومد. اگه نصیر نامردی نکرده بود، اگه خبر گیر افتادنمو به بهمن میرسون، من الان لااقل یه سقف کمتر رو دلم داشتم. با رفتن نصیر خیال بهمن تو حدودی جمع شد و پریچهر بیشتر از قبل پریشون. اون زن راستی دیوونه بود که با وجود تمام اون اتفاقا هنوزم خیال میکرد سر و سری بین من و بهمن وجود داره که اینجوری خودشو با آب و آتیش میزد تا به اسم خودشون واسم سجل بگیره. با وجود نفرتی که از این خاندان و فامیلشون داشتم، یه روز بعد از رفتن نصیر به سرم زد با بهمن حرف بزنم و بهش بگم که میخوام سجل بگیرم و به اسم خودش و پریچهر باشه. آخه کارت به استخونم رسیده بود. دیگه تاب و تحمل اره بده تیشه بگیرهای این دو نفر رو نداشتم. داشت برف روی شیشه ماشینش رو با دست پس میزد که پتو پیش شده خودمو بهش رسوندم. داری میری؟ آره. کارم داری؟ چیزی میخوای؟ یه بلوز شلوار گرم کن تن من بود و یه کت چرم با شلوار جین تیره تن اون. دیگه با دل و جرأت تمام چیزی رو میپوشیدیم که پریچهر دوست نداشت.
میخواستم باهات حرف بزنم. خب بذار شب که اومدم حرف میزنیم. کلافه سر تکون دادم. نه، الان کارت دارم. مشکوک نگام کرد. چیزی شده؟ لبخندی از سر سیاست زدم و در ماشین رو باز کردم و نشستم داخلش تا اونم مجبور بشه کنارم بشینه. نشست. داری نگرانم میکنی یا؟ کمی تو ذهنم حرفامو راست و ریز کردم تا ببینم از چه دری میتونم وارد بشم که جواب منفی ازش نگیرم. بهترین راه نقطه ضعفش بود، یعنی نقطه ضعف جفتمون. یه چیزی بخوام به جون فرزاد قسم میخوری که نه نگی؟ نگو فرزاد که جون نداره که جونشو قسم بخورم. چون بهمنم درست این من تو خیالاتش با فرزاد زنده و سالم و خوشحال زندگی میکرد. ترسیده و رنگی پریده تو صورتم دقیق شد. چی ازم میخوای که همچین قسم سنگینی میدی بهم؟ تو اول قسم بخور. بیشتر کلافه شد. میدونی که هر کاری از دستم بر بیاد میکنم تا تو خوشحال باشی. پس نیازی به قسم نیست. میدونستم اگه تا فردا صبح هم التماس کنم قسم نمیخوره. ولی همین که فهمیده بود این خواسته چقدر واسم مهمه بس بود. ازت میخوام هرچه سریعتر واسم سجل بگیری. به اسم خودت و پریچر. بس هرچی زندگیم یه لنگ در هوا موند. میخوام سر و سامون بدم به این وضع. دلم نمیخواد تمام دور و بریام عین یه روح سرگردون نگام کنن. نگونه که به خدا عصبی میشم. بهمن، من از این وضع خسته شدم. دلم آرامش میخواد. بذار پریچر بفهمه من و تو هیچ حسی به هم نداریم. اخماشو در هم کرد. واسه مجاب کردن پریچر قرار نیست خودتو بدبخت کنی. من به زودی سجلتو پیدا میکنم. قول میدم. کلافه گفتم. بس هرچی قول دادی و هیچی نشد. من خستم. به خدا خستم. بذار تموم بشه این جنگ بیفایده. لطفاً به خاطر من. ولی شربت، میدونی که من منتظرم تکلیف تو معلوم بشه بعدش از پریچر جدا بشم. باشه، ولی بذار پریچر مطمئن بشه دلیل جدایی تو ازش من نیستم. این خواسته قلبی منه. مطمئن باش اجباری توش نیست. چند لحظه‌ای بی حرف نگام کرد و بعد چشم ازم گرفت. باشه، هر چی تو بخوای. زورکی لبخند زدم تا بفهمه خوشحالم. این خواسته دلی من نبود. ولی خب دیگه توان سر کردن تو این اوضاع رو نداشتم. از ماشین پیاده شدم تا بهمن راه بیفته و بره دنبال کارش. میخواستم خبر تصمیممو به خود پریچهرم بدم. باید میفهمید که چی تو سرم میگذره و خیالش راحت میشد. شوهر سوسن که مرد تقریبا مسنی بود و بهمن داوود پاشو صداش میکرد در حیاط رو واسش باز کرد و من اونقدر همونجا وسط حیاط وایسادم تا بهمن به کلی از حیاط خارج بشه. تو دلم آشوب بود. بین عقل و دلم جنگ به پاش شده بود و با هم کلنجاری میرفتن دیدنی. دلم سجل گلاب و فرزادو میخواست. اما عقلم میگفت آرامش. حالا به هر طریقی. داشتم با نگاهم ماشین بهمن رو دنبال میکردم که درست وسط در حیاط از حرکت ایستاد. اولش خیال کردم ماشین خراب شده. ولی بعدش دیدم نخیر. انگار چیزی مانع حرکت کردنش شده بود. بهمن که با صورت در هم و برزخی از ماشین پیاده شد، راه افتادم سمتش. طولی نکشید که با دیدن صورت آشنایی درست پایین ماشین بهمن آشوب دلم فروکش کرد. مهران بود. با یه دسته گل بزرگ توی دستش و سر و ریخت مرتب و موجه. اما ریشه بلندش هنوزم سر جاش بود. قلبم شروع کرد به تندتر زدن. عقل و دلم که با هم کلنجار میرفتن دست از کلنجار کشیدم برداشتن و چش دوختم به جمالش. بهمن رو به روش وایساد و تقریبا داد زد. اینجا چی میخوای؟ نگاه مهران به من بود. دلم انگار تو یخبندون گیر کرده بود که اونجوری میلرزید. با تو هم. اینجا چی میخوای؟ مهران خجالت زده و شرمنده از لحن تند بهمن و حواس پرتی خودش با عجله چشم ازم گرفت و چند قدمی به بهمن نزدیک شد. سلام بهمن خان. لحن معقر و ریخت موجه شبیه خواستگارا بود یا من دلم میخواست اینجوری باشه. یعنی زیاده خواهی بود اگه دلم همچین چیزی رو طلب میکرد. یعنی حق من نبود که بعد از این همه تلخی یا آرامش نصفی نصیبم بشه. گیریم که علیک. کار تو بگو. کاش روی اینو داشتم که برم جلو و از بهمن بخوام که باهاش خوب رفتار کنه. اجازه میدید بیام تو؟ به خدا نیتم خیره. اخمای بهمن بیشتر در هم شد و نیم نگاهی به من انداخت و بلندتر داد زد. ما را به خیر تو امیدی نیست. خواهشاً شرم رسان. شاید وقتش بود منم یه خودی نشون بدم. با تمام شرم و حیایی که داشتم خودم رو رسوندم بهش و بازوشو چنگ زدم. بهمن، خواهش میکنم بذار بیا تو. بهمن عین ببر زخمی رو کرد بهم و غرید. شربت، تموم کنیم بچه بازیاتو. مگه نگفتی میخوای بابات باشم؟ پس الانم حق دارم هر کاری که صلاح میدونم بکنم. این مرد لایق تو نیست. این آدم تو رو خرید، زندونی کرد، باعث شد آسیب ببینی. دیگه یه آدم باید چیکار کنه که بشه دشمنت؟ حرفش حق بود.
ولی نمیدونم چرا دلم این همه زبون نفهم شده بود. بغض کرده سر به زیر انداختم که مهران گفت بهمن خان، به خدا پشیمونم. اومدم جبران کنم. لازم نکرده تو چیزی رو جبران کنی. همین که دست از سر من و زندگیم و دخترم برداری خودش جبرانه. الانم از سر رامون برو کنار، بذار زندگیمونو بکنی. به خدا اگه نری زنگ میزنم شهربانی بیاد جمعت کنه. سابقه هم که داری. منم که دیگه پدرخونده شربتم و اختیارش دستمه. کم مونده بود از شدت غم همونجا جلوی درسانو بزنم و گریه کنم. مهران تا خواسته هم باز کنه و حرفی بزنه بهمن حمله کرد بهش که من از ترس جیغ بلندی کشیدم. یالا دیگه، گورتو گم کن. اینو فریاد زد و دست گل پر از رز سفیدو از دستش گرفت و پرت کرد وسط کوچه. قطره اشکی از گوشه چشمم چکید. بهمن از داوود پاشا خواست مهران رو از سر راهش برداره و رو به من تشر زد. برو تو دیگه، وایسادی چی رو تماشا میکنی؟ توی چشم به هم زدن، روی هم نقش براب شد. مهران رو از سر راهش کنار زدن. دست گل رز سفید زیر چرخ ماشین بهمن له شد و سوسن کشوندم تو خونه و در حیاط عمارت رو به هم کوبیدن. شربت خانم، با این سر و ریخ میری تو کوچه نمیگی پریچه خانم عصبی میشه غورشو به جون من میزنه؟ زیر لب نالیدم. یکی میمیرد درد بی‌نوایی، یکی میگفت خانم زردک میخواهی؟ چی میگی سوسن؟ غور پریچه خانم بخوره تو سر من. اینو گفتم و با گریه دویدم سمت ساختمون. پریچه با لباس خواب زرشکی براقی روی ایوان وایساده بود. اگه حالم سر جاش بود ازش میپرسیدم که چطور تو این هوا با این لباس قندیل نمیبنده. ولی بی توجه به حضورش همونجور که گریه میکردم از کنارش گذشتم تا برم تو اتاقم که صداش در اومد. وایسا ببینم. کلاف وسط راه وایسادم ولی نچرخیدم سمتش تا اشکامو که دلیل موجهی واسهشون نداشتم نبینه. اینجا چه خبره؟ بهمن با کی بحث میکرد؟ اصلا تو با این سر و بحث تو حیاط، اون هم جلویی در چی میخواستی؟ بی‌حوصله گفتم پریچه خواهش میکنم اجازه بده بعد حرف بزنیم. الان روبرو نیستم. بی توجه به خواهشم چرخید و درست روبرون وایساد. با وجود آرایش درست و به جایی که کرده بود هنوزم میشد گود رفتگی زیر چشماشو دید. اتفاقا میخوام ببینم چرا رو به راه نیستی؟ دلیل این اشکات چیه؟ چه زل زده بود تو صورتم که حس میکردم هر آن ممکنه تمام سراسر دلم رو از توی چشمام بکشه بیرون و دست دلم رو کنه. هیچی، فقط یکم حالم خوش نیست. همین. خندید. یه خنده کوتاه و مرموز. از همون خنده های کجی که من ازش متنفر بودم. یام به خودم اومدم دیدم دیگه از خنده هاش نفرت ندارم. دیگه وقتی اینجوری کجکی میخنده مو به تنم سیخ نمیشه و احساس نمیکنم با استوبانی بدبختیم روبرون وایساده. چون دیگه فهمیده بودم پریچهرم قدر من بدبخته. البته در اوج خوشبختی و این دردش خیلی بیشتره. نفس عمیقی کشیدم تا بغضمو فرو بدم و بتونم حرف بزنم. رفتم تا با بهمن حرف بزنم. ازش خواستم واسه به فرزند خوندگی گرفتنم اقدام کنه. خسته شدم از این وضع. جای این که از این حرفم خوشحال بشه مشکوکی تا یه ابروشو بالا داد. واسه این گریه کردین یا اون یارو؟ پسر مردک همایی. دیگه مطمئن شدم تو این دنیا چیزی وجود نداره که از چشم پریچه مخفی بمونه. اون همه چیزو میدید. حتی از اون فاصله. مطمئن بودم حالت 30 ساله وامونده مهران رو هم دیده بود. یه سوال میپرسم راستشو بگو شربت. تو خاطر این پسره رو میخوای؟ تو اون شرایط نه جرأت گفتن حقیقت رو داشتم نه توان مخفی کاری. تنها کاری که از دستم برمی اومد این بود که سرمو عین دخترای دم وقتی که واسهشون خواستگار اومده و روی بله گفتن ندارن بندازم پایین و همین کارو کردم. پریچه از سرخوشی قهقه زد. دست گل توی دست اونم که نشون میده حسش همینه. به نظر من که پسر خوبیه. شوکه نگاش کردم. اصلا حالت تمسخر و دست انداختن توی صورتش نبود. چیه؟ چرا اینجوری نگاه میکنی؟ نکنه انتظار داشتی منم عین بهمن ادای پدرای غیرتی رو در بیارم. نخیر شربت خانم، من آدم واقع گراییم. میدونم دخترم چه شرایطی داره و خوب دنبال پسر شاه و وزیر واسش نمیگردم. تنها کیس مناسب واسه تو نصیر بود که اون اتفاق گند زد بهش. حالا کی بهتر از این پسره که اوضاع نسبتا خوبی هم داره. میدونستم پریچه شناخت چندانی از مهران نداره و تنها دلیل این حرفاش اوضاع مالی روبرای هماییا بود. اما نمیدونستم دلیل این همه شوقش چیه. پریچه خودش کمال و منال نداشت و منم تنها وارث این اموال بودم. نگران بهمن نباش، خودم راضیش میکنم. اینو با یه حالت صمیمانه در گوشم زمزمه کرد و رفت. میدونستم پریچه قدرت خام کردن بهمنو نداره. بهمن به کل عوض شده بود. نه که عوضی بشه ها، نه. ولی انگار اون روی شخصیتش که توی تمام اون سالها خوابیده بود بلند شده بود و دیگه کسی جلودارش نبود.
مثل کسی که طاقتش داغ شده و بند بریده و دیگه هیچ جوره نمیشه جلوشو گرفت. تا شب تو اتاقم موندم. از وقتی دوباره دیده بودمش دلم بیشتر از قبل بیقراری میکرد. بعد از 39 روز دیده بودمش و حالا میفهمیدم دلیل اون همه گوشه‌گیری و خودخوری چیزی نبود جز دلتنگی. من دلتنگ مهران بودم، کسی که منو به جرم قد پدرش از قباد خرید تا اعصابم بده. تا شب توی اتاق موندم و خودخوری کردم که چرا جلوی بهمن زبونم لال شده بود و به حرف نیومدم که از مهران دفاع کنم. شب که بهمن اومد مطمئن بودم پریچهر بی فوت وقت میره سر وقتش. چنان واسه اومدن مهران سوق داشت که انگار یه دختر 40 ساله‌ای مونده بودم که میخواد به زور شوهرم بده. چند دقیقه بعد از رفتن پریچهر به اتاق کار بهمن صدای جر و بحثشون بالا گرفت. کلاف سرمو تو بالش فرو کردم. تقریبا مطمئن بودم که پریچهر نمیتونه کاری از پیش ببره و همینطورم شد. بهمن از شنیدن حرفای پریچهر جوری از کوره در رفته بود که این پدرای شاکی دوی سمت اتاقم و چنان در رو با هرس باز کرد که جای برخورد دستگیره در روی دیوار پشتش موند. وحشت زده از جا پریدم و دستم رو روی قلبم فشار دادم. این زن چی میگه شربت؟ تو خاطر این پسره رو میخوای؟ پریچهر از پشت سرش وارد اتاق شد. چنان صورتش آروم و مطمئن بود که انگار نه انگار یه طرف دعوا خودشه. بهش بگو شربت، بگو که عاشقی. این مرد خیال میکنه من صورت کردم. حرف بزن بچه. بهمن از هرس کبود شده بود. چی میگفتم بهش؟ میگفتم من تو خونه مهران چیزی رو تجربه کردم که هیچ جای دنیا نصیبم نشده. باورش میشد که به همین سادگی عاشق شده باشم. خدایا باید چی کار میکردم؟ چند قدمی به هم نزدیک شد و دستمو گرفت. درست این پدری دلسوز و وامونده که از انتخاب دخترش ناراضی باشه. شربت جان، تو لیاقتت بیشتر از این حرف است. عجله نکن. اگه به خاطر من و پریچهر میخوای این کارو بکنی نکن. بهت که قول دادم سجل نو بگیرم برات. اصلا همین فردا اقدام میکنم. قول میدم. فقط 18 سالم بود. سن و سال زیادی نداشتم که بخوام خوب و از بد تشخیص بدم. ولی دلم با مهران بود و حسی که برای اولین بار توی خونش تجربه کرده بودم. و در عین حال از بهمنم میترسیدم. میترسیدم از قولی که داده بود. از تاریخی که دوباره میخواست تکرار بشه. از گذشته و قولی که بهم داد و رفت و برنگشت و من موندم و پریچهر. توی تصمیم آنی تمام قدرتمو تو زبونم جمع کردم. دوستش دارم. اگه اون اتفاق نیفتاده بود دلم میخواست تا ابد همونجا تو خونش بمونم. من اونجا آرامش داشتم. صداقت کلامم از نگاهم و لرزش صدام پیدا بود. بهمن میفهمی دروغی تو کارم نیست. من راستی عاشق شده بودم. چند لحظه ای مات و مبهوت نگام کرد و یهو تلخ خندید. نه، تو فقط بهش دل بستی. چون این زن زیر گوشت خونده جز این آدم کسی نمیاد سر وقتت. ولی میاد. به خدا که میاد. شربت، تو هیچ نقصی نداری. تو پاکی، خانومی، عاقلی، با شعوری. نه اون سابقه زندانت عیبه، نه این اتفاق. میشنوی چی میگم؟ بهتر از اینا نصیبت میشه اگه صبر کنی. تو فقط 18 سالته. الان باید درس بخونی. دختر من باید دانشگاه بره. قد بکشه، خانومی بشه واسه خودش. سری تو سر در بیاره. این چون میترسه من طلاقش بدم بیام تو رو عقد کنم اینجوری میکنه که خامت کنه. با این حرف انگار خودشم داغش تازه شده باشه، عصبی تر از قبل برگشت سمت پریچهر. تو مریضی پریچهر. به خدا که مریضی. کی میخوای دست برداری از سر این دختر بی‌نوا؟ ای خدا منو لعنت کنه که برداشتم آوردمش پیش تو. کاش از همون اول میبردمش پیش یه خانواده درست درمون که دردی ازش دوا کنن. نه منو توی خلوچر که بیچارش کردیم. پریچهر بالاخره از کوره در رفت و دست به کمر وایساد. من مریضم یا تو که به دختر فرزاد چش داری؟ بهمن کلافه مشتی تو سر خودش زد. کی میخوای دست برداری از این حرفا؟ بس پریچهر. بس کن. من شربت و عین دختر واقعی خودم دوست دارم. بس کن این چرندیاتو. پریچهر خنده‌ای مسکی کرد. واسه همینه که نمیذاری با مرد موجهی که خودش هم میلش باشه ازدواج کنه؟ بهمن عصبی داد زد. موجه؟ تو به پسر مردی که شربت یه روزی به جرم قتلش زندان بود میگی موجه؟ از کجا معلوم اون یارو بازم واسه انتقام پا پیش نذاشته باشه؟ اصلا از کجا معلوم شربت واسه فرار از این حرفای تو رول عاشق پیشه ها رو بازی نکرده باشه؟ بس کن تو رو خدا پریچهر. نه بهمن، تو بس کن. شربت دختر برادر منه. اصلا اگه لازم باشه واسه ازدواجش پای قبادگدا رو به این خونه باز میکنم تا اجازه پدرش صادر بشه و لنگ تو نباشی. خیال نکن میتونی جلودار من بشی. کلاف داد زدم. بس کنی تو رو خدا. تا کی قراره این سگ و گربه به چونه هم بیافتین؟ شما اصلا حواستون به من هست؟ منی که اینه یه مرده متحرک کنج خونتون افتادم و هر کدوم از شما به فکر خاصه خودشه.
یکی پی اسم و رسم و اون یکی پی آرزوهاش. یه نگاه به من بندازید. من همون شربت روز اولم، همونی که از زندون پا گذاشت تو عمارت زند. ببینید چی به روز من آوردید که یادم نمیاد آخرین باری که خندیدم کی بوده اصلا. بذار یه بار واسه همیشه بهت بگم. آره، من عاشق بهمن شدم. آخه اولین مردی بود که من تو کل زندگیم دیدم. قبل از اون همه نر بودم فقط. خب حق داشتم دلم واسش بلرزه. اما یه بار، به خداوندی خدا قسم، یه بارم دست با خطا نکردم. وقتی فهمیدم دختر فرزادم و بهمن نزدیکترین رفیقش بوده، حسم بهش قوی تر شد. جوری که خودم هم ترس برم داشت که نکنه گناهی رخ بده. اما الان میفهمم اون حس عشقی که به بهمن داشتم، حس یه دختر به پدرش بوده. منی که تو تمام عمرم سر این محبت پدرونه نچشیده بودم. نفهمیدم که چشمه اشکم سرباز کرد و سرریز شد. واقعا هم همینطور بود. حرفم دروغ نبود. حالا که استمو به مهران میدیدم، میفهمیدم عشقی که به بهمن داشتم واقعا متفاوت بوده. از نوعی نبود که شبیه به مهران باشه. من حالا میفهمیدم عاشق شدن یعنی چی. حسی که به بهمن داشتم فقط حسی بود که بین یه پدر و دختر عاشق هست. همین. با پشت دست اشکامو پس زدم، ولی هیچ فایده‌ای نداشت. انگار دمل چرکین زخم دلم سرباز کرده بود و جای خون اشک بود که از چشمم میریخت. با همون بغض و صورت خیس رو کردم به بهمن که با دهن باز و بهت زده نگاه میکرد. انگار باورش نمیشد حرفام راست باشه. چون بهمن همیشه منو به چشم دخترش میدیده. از همون روز اول عاشقت شدم. چون هیچ مردی تو زندگیم قد تو به هم بها نداده بود. شدی تنها کسم بعد از سن گلاب. شبم به عشق تو سحر میشد و کل روزم به شوق حضورت سر میشد. جوری بهت وابسته بودم که وقتی میرفتی و ازم دور میشدی میخواستم بمیرم. ولی حق داشتم به خدا. من کجای زندگیم یکیو داشتم که دستمو بگیره و راه رفتن یادم بده و دست نوازش رو سرم بکشه. خب معلوم بود بعد از 17 سال بی محبتی کشیدن، وقتی یکی اینجوری زیر بال و پرش منو گرفت و به هم عشق و محبت داد، دل میدادم بهش. ولی به خداوندی خدا قسم، یه بارم فکر بد از سرم نگذشت. و اگه حرفای ریز و درشت حمید بانو نبود، من اصلا اسم این حس و عشق نمیذاشتم. اون بود که یه ریز زیر گوشم میخوند که مبادا عاشق بهمن بشی، مبادا ال بشه، بل بشه. منو خداگاه یه سری خیالات ترسناک اومد تو سرم. ولی خب از وقتی که با مهران و خونه زندگیش خو گرفتم، فهمیدم حسم به تو اصلا اون چیزی نبوده که حمیده میگفت. تو واسه من سایه فرزاد بودی. نمیدونم اگه فرزاد بود و کنارش میموندم زندگیم چجوری میشد. ولی مطمئن بودم حس پدر داشتن همین ریختیه. اینجوری که بابا جلو رود وایسه و دم از مخالفت با وسطت بزنه و تو دلت نگه چیزی بهش بگی. بهمن، تو عزیزترین کس زندگی من بعد از سن گلابمی. قد فرزاد ندیده نازنینم دوست دارم و واسط احترام قائلم. ولی بدون حسم به مهران از سر اجبار نیست. دل من واقعا گیر اونه. چشمای غرق اشک بهمن آتیش به دلم مینداخت. به زور لباشو به هم دوخته بود و لام تا کام حرف نمیزد. پریشیر بی توجه به رجزخونیای بلند بالام سر تکون داد. بفرما بهمن خان، اینم حرف دلش. تموم دیگه. بهمن چپ چپ نگاش کرد. تو برو بیرون. میخوام باهاش تنها باشم. اگه پای مهران به اون خونه باز نشده بود و پریشر اون حرفا رو از دهن من نشنیده بود، بعید میدونستم حاضر بشه تو اون شرایط منو بهمنو تنها بذاره. ولی با چنان اعتماد به نفس و لبخندی از اتاقم رفت و درو بست که مطمئن شدم به تاثیر حرفام. بعد از رفتن پریچر بهمن بهم نزدیک شد و با دستش اشک صورتمو پاک کرد. پس جودی عبود قصه ما راستی دل بسته بود به بابا لنگ درازش. وسط گریه با خجالت خندیدم. همش تقصیر اون بود. خودش هم خندید. اما چه خنده‌ای که از 1000 تا گریه هم بدتر بود و یهو کشیدم تو بغلش. اولین باری که دیدمت با گلاب بودی. شاید 5 سالت بود. اما خیلی ریزه تر بودی. یه دختر ریزه میزه که همیشه میخندید. بعد از اون همیشه تو خوابم میدیدمت. یعنی شبی نبود که نیایی به خوابم و بابا صدام نزنی. البته اون روزا خیلی عذاب وجدان میگرفتم که قرار دختر فرزاد و صاحب بشم. ولی خب الان سرمو به سینه‌اش چسبونده بود و نمیتونستم ببینم چه حالی داره. ولی قلبش تون میزد. برای اولین بار بود که داشتم طعم آغوش پدرانه رو میچشیدم. چقدر حس امنیت داشت. حس میکردم دیگه دنیا هم جلو دارم نیست. وقتی تو دفتر مقصودی بعد از چند سال دیدمت، قلبم از جا کنده شد. دختر کوچولوی ریزه میزه من واسه خودش خانومی شده بود. البته یه خانم لوتی منش که وکیل پولکی شد دست مینداخت. لحن صداش پر از شیطنت بود. با خنده و خجالت سرمو بلند کردم و نگاش کردم. همون روزا دل بستم به وکیل پولکی.
آخه تو اولین کسی بودی که اسممو شنید و مسخره نکرد. اسمت انتخاب فرزاد بود. همه بهش خورده گرفتن که این چه اسمیه، ولی خودش و گلاب رو حرفشون وایساده بودن. فرزاد میگفت دخترم عین یه جرعه شربت شیرین و خنک وسط این زندگیه. راستم میگفت. با این حرفش خنده رو لبام نشست و میونه همون خنده قطره اشکی از سرخوشی از گوشه چشمم چکید. بهترین حس دنیا رو اون لحظه تجربه کردم. وقتی فهمیدم اسمی که سالها ازش نفرت داشتم به دست عزیزترین آدمای زندگیم و به چه منظور گذاشته شده. با لبخندی که هیچ جوره جمع نمیشد نگاش کردم. چرا ننم هیچ وقت بهم نگفته بود دلیل این اسم چیه؟ من کل عمرم از این اسم که باعث تمسخرم میشد نفرت داشتم. با انگشت اشاره‌اش به کیشگاهم ضربه آرومی زد. شاید چون نمیشده بگه این اسم قبادگدا به چه دلیل انتخاب کرده. هان، خودت چی فکر میکنی؟ با تصور قبادگدا و اینکه من شیرینی زندگیش باشم از خنده ریسه رفتم و روی تخت نشستم. من واسه اون حکم زهر هلاهل دارم، نه شربت شیرین و گوارا. کنارم نشست و اخماشو در هم کرد. شاید باورت نشه شربت، ولی تو حتی واسه اونم حکم شیرینی رو داشتی. هیچ میدونی حضورت باعث شده خودش و کس و کارش به چه نون و نوایی برسن؟ مردک از یه ور منو تیغ میزد، از یه ور دیگه پریچهر و اون پسر مهران. با آوردن اسم مهران انگار که تازه یادش اومد اصل موضوع حرفامون چی بوده. واسه همینم کلافه پوفی کرد و چشماشو روی هم فشار داد. شربت. میدونستم چی میخواد بگه. واسه همینم دست و پامو گم کردم. واقعا گلوت پیش این پسر گیر کرده. چجوری میگفتم آره؟ با وجود تمام صمیمیتی که باهاش داشتم، این یه مورد خیلی شرمم میداد. درسته چند لحظه قبلا به این موضوع اعتراف کرده بودم، ولی اون موقع تو استحال خودم نبودم. سرمو که انداختم زیر و چیزی نگفتم، نفس عمیقی کشید. عین آه. آخه من از کجا مطمئن بشم اون نمیخواد ثابت بده؟ وقتش بود یه دفاعی ازش کنم. یه جوری که نه سیخ بسوزه نه کباب. نه مهران رونده بشه و نه بهمن دلخور. کمی منومن کردم. اون 4 ماهی که تو خونش بودم جز نیش و کنایه‌های تلخ کاری با هم نداشت. البته نمیدونم چرا بهش حق میدادم. زندگیش به خاطر من زیر و رو شده بود. مادرش زن حاجموش شده بود و ازش باردار بود. یه روز با 1000 دوز و کلک از قفل در ساختمون گذشتم تا خودمو برسونم به اتاق مادر و پدرش. که خودش اونجا میموند و ورود من بهش ممنوع بود. میخواستم با تلفن توی اتاقش به تو زنگ بزنم، ولی نمره حضرت نداشتم. تنها نمره‌ای که تو ذهنم مونده بود نمره تلفن خونه ملوک خانم بود. بهمن با چشمای درشت شده از تعجب سر زده بود بهم. خب، شون انداختم بالا و مظلومانه نگاش کردم. وسط تماسم سر و کله مهران پیدا شد. کارد میزدی خونش در نمی اومد، چون منو یه زن هر جایی و نجس میدونست. واسه همینم دلش نمیخواست پام به اتاق مادرش باز بشه. و وقتی منو اونجا دید دیوونه شد و کمربند کشید تا کتکم بزنه. راستش از ترس اشهدم و خوندم، ولی چشم که باز کردم دیدم جای تن من ضربه های کمربندش روی تشک تخت میشینه. اون حتی تو اوج عصبانیتم حاضر نشد کتکم بزنه. یعنی تو مرامش نبود. بهمن از هرس سرخ شده بود و سینه‌اش میلرزید و تون تون نفس میکشید. اینا رو نگفتم که هرست بدم. فقط میخواستم بدونی که اون حتی وقتی خیال میکرد من از اون زنای هر جاییم بازم حاضر نبود اذیتم کنه. چه برسه به الان. دستشو مشت کرد و جلوی دهنش گرفت و چند باری گازش گرفت تا هرسش فروکش کنه. موندم تو کار خدا. میترسم انتخابت فقط واسه خاطر فرار از این خونه باشه. با اینکه ترسش پر بیرا هم نبود و من واقعا دلم نمیخواستی که تو اون عمارت بمونم، زورکی خندیدم. چرا فرار کنم وقتی تو عزیزترین کس زندگیم اینجایی؟ اگه نبودی آره فرار میکردم. پریچهر این قهوه عصرونه جوری تلخه که با 100 من عسلم شیرین نمیشه. این قهوه تلخو فقط با تو میشه تحمل کرد. تلخ خندید و سرشو انداخت زیر. این زنو دیگه منیم که یه زمانی عاشقش بودم نمیتونم تحمل کنم. چرا دیگه عاشقش نیستی بهمن؟ مگه عشق تموم میشه؟ عشق تموم نمیشه شربت. تا ابد هست، ولی فقط در یه صورته که تموم میشه. اونم وقتیه که به دست خود معشوق نابود بشه و تبدیل به نفرت بشه. آروم گفتم، اما ته همه نفرت‌ها بازم عشقه. مطمئنم. عشق هیچ وقت نمیمیره. این حرفمو بی جواب گذاشت و از جاش بلند شد و رفت سمت در و درست وسط آسونه‌ای در وایساد و برگشت سمتم. به خونه ملوک که زنگ زدی چی شد؟ نمیدونستم چی باید بگم. فقط میدونستم تو اون شرایط هیچی بهتر از گفتن حقیقت نیست. به ملوک گفتم که خونه پسر نورالدین زندانی‌ام و ازش خواستم به تو و نصیر خبر بده. خیال می‌کردم ترسیده و خبر رو به گوش نصیر نرسونده. ولی دیروز فهمیدم که به نصیر گفته
و نصیر با مشورت پریچهر تصمیم گرفتن بذارن همونجا بمونم تا تنبیه بشم. سیبک گلوش بالا و پایین شد. گفتم که عشق فقط میتونه به دست معشوقه از بین بره و کشته بشه. پریچهر با همین کاراش عشق منو به خودش کشت. با چنان بغضی این حرفو زد و از اتاقم رفت که تا ساعتها بعد از رفتنش بغض داشتم. بغض بابت عشق از دست رفته یه بهمن. عشقی که واسه هر زنی میتونه آرزو باشه. بهمن یه مرد تموم عیار بود و بدترین درد واسه پریچهر میتونست از دست دادن بهمن باشه. پریچهری که با خودخواهی و غرورش زندگی منو به قهقرا فرستاده بود. درسته از پریچهر دل خوشی نداشتم، ولی دلم میسوخت بابت عشقی که بینشون بود و اینجور از بین رفته بود. اون شب تا خود صبح خواب چشمم نیومد. بخشی از ذهنم مشغول مهران بود و حال روزش، و بخش دیگه مشغول بهمن و زندگیش بعد از پریچهر. من به راحتی میفهمیدم که حتی وقتی دم از نفرت میزد، ته دلش عشق به پریچهر وجود داشت. عین آتش کمجونی که زیر کوهی از خاکستر به زور گرماشو میشه حس کرد، ولی یه باد ملایم میتونه زنده‌اش کنه. صبح روز بعد، در حالی که سرم از شدت فکر و خیالای شب گذشته درد میکرد، از اتاقم زدم بیرون، بدون اینکه لباس راحتیامو عوض کنم و حتی آبی به دست و صورتم بزنم یا حتی شونه‌ای به موهام. ساعت نزدیک 8 صبح بود و عمارت عین همیشه سوت و کور. اول یه سر به اتاق کار بهمن زدم که خالی بود و مرتب، و این نشون میداد بهمن تمام شب و بیرون از خونه گذرونده. صدای برخورد کارد و چنگال از اتاق غذاخوری میومد. ندیده میتونستم تصور کنم که پریچهر با یه لباس مرتب و آرایش بی‌نقص پشت میز روی بالاترین صندلی نشسته و تک و تنها صبونه میخوره. با ضربه ظریفی درو باز کردم و دیدم صحنه پیش روم با تصورم مونه میزنه. اونقدر دلش به اومدن مهران و دلبستن من بهش خوش بود که سر و وضع نچندان جالبم و نادیده گرفت و لبخند زد. بیا عزیزم، بیا صبونه بخور. نمیتونستم این رفتارشو به پای شوق و محبت بذارم. پریچهر رو دیگه بهتر از خودش میشناختم. آروم گفتم بهمن کجاست؟ لبخند پرنشاطی زد و چنگالش رو توی هوا تکون داد. رفته پی کارای واجب. دیشب حرفات خیلی خوب مجابش کرد. با دقت نگاش کردم. جز زیبایی و قدرت عشوه‌گری چیزی نداشت که بشه عاشقش شد. بهمن به چی این زن دل بسته بود؟ به چی فکر میکنی شربت؟ قصه نخور. طلاقی در کار نیست. اون تا زنده است نمیتونه از من دست بکشه. با چنان اطمینان این حرفو زد که مو به تنم سیخ شد. اما اون خیلی دلخوره ازت. پوزخند زد. تمام این حساش واسه خاطر توئه. تو که بری همه چی درست میشه. اگه اینقدر منتظر رفتن منی، چرا خودتو با آب آتیش زدی تا پام به این عمارت باز بشه؟ بهتر نبود صبر میکردی تا سرم به جرم قتل نکرده بره بالای دار. کارد و چنگالشو با آرامش گذاشت کنار بشقاب و با ناز دور دهنشو پاک کرد و صندلی رو پس زد و اومد نزدیکم. نمیخوام حرفای کلیشه‌ای واسط بزنم و دم از خون و تعصب و غیرت و محبت بزنم. درسته یادگار فرزادی، ولی اگه خودم وارث داشتم عمرن سراغت نمی اومدم. اصلا انگار تقدیر این بلا رو سر من آورد تا دختر فرزاد تو اون وضع نمونه. پس خیال نکن از سر عشق و علاقه بود که اومدم سر وقتت. اومدم دنبالت چون نمیخواستم بعد از من این مال و اموال بیفته دست این فامیل مرده خور. همین. چقدر حرفاش با صورت بیرو و بی احساسش هم خونی داشت. با اینکه میدونستم پریچهر هیچ وقت دوستم نداشته، ولی نمیدونم چرا بغضم گرفت. به سورا به دهنم خورد دادم و سعی کردم موقع نگاه کردم به چشماش پلکم از تجمع اشک نلرزه. واسه نگه داشتن مال و منالت منو کشوندی اینجا، ولی به خودت اومدی و دیدی شوهره داره از کفت میره. نه. اخماشو در هم کرد. انگار که حسابی بهش برخورده بود. درسته قیافت شبیه منو فرزاده، ولی امان از اون رفتار خاکی و روستاییت که با مادرت مو نمیزنه. همون رفتاری که مادرم ازش نفرت داشت. و حالا من میفهمم چه حسی داشته. اما مردای این خانواده ساده و احمقن. عین فرزاد، عین بهمن. دلشون قش میره واسه زنای مطبخی. زنایی که تنها هنرشون طول پس انداختن و قرمه بار گذاشتنه. اگه تو دختر فرزاد نبودی و بهمن شرمش نمیشد، مطمئنم تا الان شکمت ازش بالا اومده بود. اون وقت نمیتونستی تو روم وایسی و از عشقش بگی و قسم بخوری که خبطی نکردی. دلم میخواست جرأتشو داشتم که تو روش وایسم و بگم همین هنر مطبخی بودن و طول پس انداختن زنای امثال مادرمم تو نداشتی. اما دیگه نه تنم توان مقابله با پریچهر رو داشت، نه روح و قلبم. من فقط دنبال آرامش بودم. آرامشی که توی اون عمارت هرگز بهش دست پیدا نمی‌کردم. و حالا حضور مهران تو زندگیم و علاقه‌ای که بهش پیدا کرده بودم تنها راهی بود که به نظرم میتونست منو به آرامش برسونه. بدون اینکه هیچ جوابی بهش بدم، پشت میز نشستم. و یه فنجون قهوه واسه خودم ریختم و شیری نکرده و یه نفس همش رو سر کشیدم.
وقتی ذره‌ای از تلخیش رو هم حس نکردم، فهمیدم حضور پریچهر و نیش و کنایه‌هاش. به قهوه تلخم گفته زکی. پریچهر تلخ بود. این زهر هلاهل. جوری تلخ که اگه بهمن نبود، هیچ جور توان تحملش رو نداشتم. انگار خودشم فهمیده بود که چقدر حضورش عذابم میده. که تنهام گذاشت و من موندم و میز پر از غذایی که هیچ میلی به هیچ کدومش نداشتم. چند ساعتی بعد از سرو صبحونه بود و من توی اتاقم سرگرم خوندن 100 باره کتاب بابا لنگ دراز بهمن که صدای باز شدن در حیاط رو شنیدم. بابا لنگ دراز قصه من این بار تنها نیومده بود. همراهش آدمی بود که با دیدنش قلبم جوری به تپش میافتاد که انگار یه گردان سرباز توی دلم پا میکوبیدن. لبام به خنده کش میومد و شوق زندگی برمیگشت تو رگام. سوق زده دست روی دهنم گذاشتم تا مبادا جیغ بزنم و کسی از ذوقم خبردار بشه. مهران بود که کنار بهمن با سبد گلی توی دستش به ساختمون نزدیک میشد. هور زده از پشت پنجره کنار رفتم تا قبل از ورودش به عمارت یه دستی به سر و صورتم بکشم. اونقدر گیج و سردرگم دور خودم چرخیدم که صدای خوشوبش کردنش با پریچهر توی ساختمون پیچید. اون لحظه بیشتر از هر وقت دیگه‌ای جای خالی حمیده بانو رو حس کردم. تا این فرفر دورم به چرخه و حاضرم کنه. توی چشم هم زدن دویدم تو حمام و یه دوش سرسری گرفتم. از اون دوشایی که اگه حمیده بانو بود به جونم غر میزد که گربه شوری کردی. با مو و تن خیس جلوی آینه نشستم و هرچی دم دستم بود و به صورتم زدم. ذوق زده بودم و ناشی. هیچ وقت یاد نگرفته بودم عین پریچهر اونجوری ماهرانه بزک کنم. هر بارم که کارم خوب از آب در می اومد صدق سر حضور حمیده بانو بود. وقتی به خودم اومدم که صورتم عین دلغکا شده بود و موهام از خیس موندن تو فضای آزاد وز شده بود. کلافه پشت دستم رو روی لبم کشیدم تا ماتیک سرخابی رنگی رو که حسابی کجم عوض شده بود پاک کنم که گند زدم به صورتم و رنگش تو کل صورتم پخش شد. انگار اشتیاق و اضطراب بیشتر از حد سابق دست با چلفتیم کرده بود. ناامید به صورتم و وضعیت داغونم نگاه می‌کردم. همونجور بی‌حوصله روی صندلی نشسته بودم و عصا گرفته بودم که در اتاق بدون هیچ ضربه‌ای باز شد و من ترسیده از جا پریدم. چی کار می‌کنی شربت؟ با شنیدن صدای پریچهر نفس عمیقی کشیدم و سعی کردم حوله رو بیشتر دور بدنم بپیچم. و آروم گفتم هیچی. دوش گرفتم فقط. اون وضعیت منو هر آدم پخمه‌ایم میدید شستش خبردار میشد که تو دلم چه بلوایی بپاست. دیگه چه برسه به پریچهری که تا میگفتی فه میرفت فرستاد و برمیگشت. خندید و اومد سمتم. پس فهمیدی که اومده. شروع کردم به ور رفتن با حوله دور تنم و بی خود و بی جهت تلاش به انکار اوضاع کردم. کی؟ نه، من چیزی نفهمیدم. قشقش خندید و تکه پنبه از توی کشو برداشت و کمی کرم بهش مالید و شروع کرد به پاک کردن صورتم. عشق این کار کردنی نیست دختر خانم. من عشق آدما رو میتونم از تو چشماشون بخونم. همونجور که فهمیدم عاشق نصیر نیستی، همونجور که عشق بهمن به تو رو تو چشمای اون خوندم، پس حال حس تو و این پسر به هم دیگر رو هم میتونم بخونم. با خودم فکر کردم پس اون ته مونده عشق بهمن رو هم به خودش میتونه بخونه که اینقدر از این زندگی مطمئنه. آرایش مسخره روی صورتم رو به راحتی پاک کرد و کمی کرم به صورتم زد و کمی ماتیک گلبهی و سعی کرد موهای بز شدم رو سشوار کنه. تمام مدت با دقت نگاش میکردم. با اینکه خودش اقرار کرده بود که اگه مادر شده بود من هیچ وقت پام به این عمارت باز نمیشد و هیچ حسی به هم نداره، اما اون لحظه حس کردم دلش با منه. با شربت، دختر فرزاد و گلاب، با آرامش موهامو خوش کرد و کمی روغن بهشون زد و به قشنگترین شکل ممکن بافتشون. وقتی آروم آروم با تار تار موهام بر میرفت حس میکردم تو این دنیا نیست و توی دنیای دیگه‌ای سیر میکنه. یه آن دلم به حالش سوخت، به حال اون آدم تلخی که به ظاهر از خودش ساخته بود و داشت تک تک آدمای دور و برش رو از خودش میروند. تو همین افکار بودم که صداش بلند شد. همیشه دلم یه دختر میخواست. تو همون حال این حرفو زد. حرفی که بعید میدونم اگه تو دنیای عادی سیر میکرد به زبون میآورد. و بعد دوباره ادامه داد. دلم میخواست یه دختر داشته باشم دقیقاً شکل خودم. یعنی این آرزوی بهمن بود. میگفت یه پریچهر کمه. من از این دنیا 2 پریچهر میخوام. لبخند روی لبش اونقدر غصه‌دار و دردناک بود که قلبم تیر کشید. اولین باری که دیدمه داشتن از زندان میبردن دادگاه واسه قتل نورالدین همایی. همونجا فهمیدم خدا قراره تقاص کار مادرمو از من و زندگیم بگیره. وقتی آرزوی من دقیقاً تو زندگی گلاب برآورده شده بود. یه دختر دقیقاً عین من. به اینجا یه حرفش که رسید بغض کرد. پریچهر بغض کرد. تو خوابم هم یه همچین چیزی رو نمیدیدم.
اولین بار که بهمن اومد دیدن تو برگشت خونه، نشست و ساعت‌ها از تو حرف زد. از تویی که با من مو نمی‌زدی، از تویی که دختر رویاهاش بودی. اون موقع از ذوقش منم ذوق کردم و شبا تا صبح تو خیالاتم رویا بافتم. گفتم میای و میشی دختر رویاهام. ولی با اشتیاق زور زده بودم به لبای قلبه‌ای خوشحالتش. ولی فقط ظاهرت شبیه من بود. باطنت با مادرت مو نمی‌زد. شاید ناراحت بشی، ولی من هنوزم از گلاب نفرت دارم. از اون زن ساده‌ای که عین کلفت نوکر و لباس می‌پوشید و فرزاد عاشقش شده بود. یه مرد چرا باید عاشق همچین زنی بشه؟ درست سوالی که من دائما راجع به پریچهر از خودم می‌پرسیدم. همش خیال می‌کردم که پریچهر جز زیبایی چیزی واسه عاشق شدن نداره. واسه همینم تلخ خندیدم و گفتم نه، گلابم زن بود، یه زن تموم عیار. خودتو اگه جاش بودی میتونستی بدون این مال و منال بچه ی عشقتو بزرگ کنی؟ به خدا که عمرن نمیتونستی. نامی سر تکون داد. فرق من و امثال مادرت همینه. من از مردی بچه نمیارم که قرار باشه دست تنها و بدون وجودش بزرگش کنم. شما خیال میکنید با سختی زندگی کردن هنره. کافی بود گلاب غرور بیجاشو بذاره کنار و برگرده توی نمارت. اون وقت الان همه چیز فرق داشت. از روی صندلی بلند شدم و نگاهمو به موهای مرتب بافته شدم انداختم. همه چیز بی‌عیب و نقص بود. رو کردم به پریچهر و لبخند کجی زدم. درست این لبخندای خودش. حق میدم بهش. قطعا تحمل این امارت بدون عشق فرزاد واسش غیر ممکن بوده. عین الان من. چند لحظه‌ای مات و مبهوت نگام کرد و بعد بی هیچ حرفی راه افتاد سمت کمد لباسام و یه پیراهن تنگ و کوتاه قرمز رنگ در آورد. این قشنگه. اما دل من با پیراهن گلبهی سلیقه بهمن بود. همون پیراهنی که هیچ وقت قسمت نشده بود تنم کنم و حالا توی اون روز، قشنگترین روز زندگی، میخواستم بپوشمش. بدون توجه به انتخاب پریچه رفتم سراغش و از لابلای لباسام کشیدمش بیرون. اما من اینو میخوام. یه تای ابروشو داده بود بالا و براندازش میکرد. اونم بد نیست. سلیقه بهمنه. نه. سرمو به نشونه مثبت تکون دادم. پس بپوش تا بریم، بهمن و داماد منتظرمونن. با یه حال عجیبی پیراهنو تنم کردم و پریچه پاپیون پشتشو واسم بست. کفشم همون کفشایی رو پوشیدم که بهمن انتخاب کرده بود. دلم میخواست هر جوری که شده از این کارش تشکر کنم. وقتی شونه به شونه پریچهر از پله ها پایین میرفتم، قلبم بیقراری میکرد. دلهوره عجیبی داشتم و در کنار اشتیاق ناخودآگاه نیش و کنایه های قدیمی مهران تو ذهنم نقش میبست. نمیدونم از کجا و چجوری اون حرفو به ذهنم خطور میکرد، ولی درست تو بدترین و بی‌موقع ترین حال ممکن بود. دلم میخواست به چشمش همه چی تموم بیام، ولی درست همون لحظه‌ای که رسیدم پایین پله ها و مهران به احترام ورودم از روی مبل بلند شد، صدای پرخشم و کینه‌اش تو سرم پیچید. تو چرک زیر ناخن مادرم هم نیستی. درد حرفش اونقدر زیاد بود که ناخودآگاه لبخند از روی لبم رفت و اخم کردم. سلام شربت جان، خوبی؟ این واسه توه. صداش خجالت زده و محجوب بود. به زور لبخند زدم و خودمو بهش رسوندم تا سبد گلی رو که از روی میز برداشته بود ازش بگیرم. ممنونم. لحنم از تاثیر افکار مسموم تو سرم سرد و دلخور بود. مهرانم قطعا فهمیده بود که یهو به هم ریخت و لبخند از روی صورتش کنار رفت. بهمن خان لطف کردن اجازه دادم بیام واسه خواستگاری. نگاه قدردانی به بهمن انداختم، ولی نفهمیدم متوجه منظورم شد یا نه. حتما متوجه حالم شد که دستشو سمتم دراز کرد که کنارش بشینم. بیا اینجا شربت جان. سبد گل مهرانو سپردم به سوسن که مشغول چیدن میز پذیرایی بود و کنار بهمن درست جایی که خودش اشاره کرده بود نشستم. خب آقا مهران، داشتی از خودت میگفتی. مهران نیم نگاه خجلی به هم انداخت و سرفه‌ای مصلحتی کرد. راستش من دانشگاهم تازه تموم شده. یعنی تقریبا 2 سال پیش درسم تموم شد. فعلا درآمدم از حجره بابامه. میدونستم سر کار نمیره و تمام درآمدش از فروش اموال پدرشه. قطعاً بهمنم اینو میدونست. ولی حالا سعی داشت عین پدر یه دختر دم بخت سوال پیچش کنه. خب تا آخر عمر که نمیتونی بشینی و از جیب بابای خدا بیامرزت بخوری. میتونی؟ مهران شرمنده سرشو پایین انداخت. نه، یعنی این قصدم نداشتم. چون اوضاع و احوال روحیم خوب نبود دنبالش نرفتم. ولی قصد دارم در ارتباط با رشته تحصیلی خودم کار کنم. من علاقه‌ای به فرش ندارم. ایشالا به زودی دفتر مخصوص خودم رو میزنم. بهمن که قانع نشده بود کمی اخم کرد. خانوادت چی؟ بهتر نبود الان اینجا باشن؟ با این حرف بهمن مهران چنان به هم ریخت که دلم به حالش آتیش گرفت. جوری با اضطراب انگشتای دستشو تو هم پیچ میداد که دلم میخواست از سر جان بلند شم و برم کنارش بشینم و دستاشو محکم تو مشتم بگیرم.
راستش من خانواده‌ای ندارم. یعنی نه اینکه نداشته باشم و دارم، ولی انگار ندارم. اونا دیگه خانواده‌ای من نیستن. خانواده حاج عمومن. اگه شما اجازه بدین شربت میشه تنها کس من. یعنی همین الانم تنها کس و تنها امید زندگی منه. بهمن رو کرد بهش و گفت میدونی که خانواده خط زدنی نیستن. مادرت خبر داره اومدی خواستگاری دختری که زندگیشو از هم پاشیده. مهران از حرفایی رو که بهمن جا خورده بود، ولی من میفهمیدم بهمن چرا اینجوری میکنه. اون معتقد بود جنگ اول به از صلح آخره. نه، یعنی دونستنش واسه من اهمیتی نداره، ولی واسه من مهمه آقا مهران. میدونی که دلم نمیخواد دخترمو بفرستم تو خونه‌ای که به خونش تشنن. مبادا فردا پس فردا مادرت باشه بیاد و بخواد جنجال را بندازه. این دختر به اندازه کافی از این زندگی کشیده و من دیگه دوست ندارم و اجازه هم نمیدم کسی از گل نازک‌تر بهش بگه. مهران تکونی خورد و دکمه بالای پیراهنش رو باز کرد. نه، اصلا اجازه همچین چیزی رو بهشون نمیدم. یعنی اصلا حقشو ندارن. همینجور که اونا موقع ازدواجشون نظر منو نخواستن. بهمن مشکوکانه چشماشو ریز کرد و کمی خم شد به جلو. نکنه میخوای با این انتخابت از مادرت انتقام بگیری؟ نه، اصلا بهمن خان، تو رو خدا همچین فکری نکنید. من اصلا خط کشیدم دور همشون. دلم میخواد واسه خودم زندگی کنم. میخوام از همشون جدا باشم. بسته هرچی به خاطر این اون زجر کشیدم خودشونم عین خیالشون نبود. بهمن هنوزم قصد سینجین کردنشو داشت که پریچهر برید وسط و کلامشو قطع کرد. بهمن جان، بس نیست. به نظرم نیت خیر مهران کاملا مشروطه. بذار یه گلویی تر کنیم. بعدم با چشم ابرو به سوسن اشاره کرد تا پذیرایی کنه. ولی به جای اون من از سوال جواب کردن بهمن کیف می‌کردم. نه اینکه از عذاب کشیدن مهران لذت ببرم و نه، ولی این سخت گرفتنای بهمن به من حس غرور میداد. حس مهم بودن، حس پشت و پناه و پدر داشتن، حس با ارزش و دست نیافتنی بودن. بهمن پدر خوبی میشد اگه یه دختر داشت. قطعاً اون دختر عاشق پدرش میشد، همینجور که من عاشق بهمن بودم. سوسن یه سینی با 4 فنجون قهوه و شیرینی خونگی آورد. بهمن قهوه‌شو شیرین نکرده به لباش نزدیک کرد و نگاهش به یه نقطه نامعلوم بود. میدونی که شربت و قدر دختر نداشتم یا حتی بیشتر دوست دارم. اون واسم خیلی عزیزه. عین دختر واقعی. تا امروزم هرچی به سرش اومده گردن من و خاندان منه. ولی از اینجا به بعد نمیذارم یه تار مو از سرش کم بشه. مطمئنی از پسش برمیای؟ مهران عین پسر بچه‌های مظلوم و معصوم ته کلاس تون سر تکون داد. بله بهمن خان، قول میدم. بهمن یه قلوب قهوه تلخ سر کشید و چشمشو بست. میدونستم خلاف نظر من حرفی نمیزنه، ولی انگار دلشم نمیخواست بله بده و حسابی دو دل و مردد بود. بهمن جان، بهتر نیست اجازه بدی شربتم حرف بزنه؟ با این حرف پریچهر بهمن چش دوخت بهم. خجالت کشیدم و سرمو انداختم پایین. نظر تو چیه شربت؟ راستی میخوای تنها بذاری؟ من تازه پیدات کردم. چه بغض مردونی دلانگیزی داشت صداش. انگار یکی چنگ انداخت به گلوم. اشک و جوم آورد پشت پلکم و یا اونقدر تلمبار شد به دلم که قصد کردم بگم نه. بگم من حاضرم تا ته دنیا مجرد بمونم ولی کنار تو باشم. منم تازه داشتم حس پدر داشتن رو تجربه میکردم. حقم نبود اینقدر زود ازش دور بشم. سکوت کردم و هیچی نگفتم. ترس پریچهر رو برداشت. بهتره دوتایی کمی خلوت کنن. نه مهران خان. سنگینی نگاه مغموم مهران رو حس کردم. جوری پکر بود که انگار فهمیده بود واسه انتخابم دو دل موندم. اگه اجازه بدین. بهمن دستشو گذاشت پشت کمرم. اگه دوست داری برو باهاش حرف بزن. بعد تصمیم تو بگیر. از الان تا هر موقعی خودت دلت خواست وقت داری. به روش لبخند زدم و از روی مبل بلند شدم و راه افتادم سمت پله ها. حرفای بهمن بهم غرور و قدرت داده بود. حس می‌کردم دیگه بیکس و کار نیستم و حرفای قدیمی مهران کمتر تو سرم رژه می‌رفتن. به اتاقم که رسیدم در رو واسش باز کردم و کنار وایسادم تا زودتر از من بره تو. حسابی خجل و معذب بود. انگار تنه و کنایه‌های قدیمیش تو سر خودشم رژه می‌رفتن. چه اتاق قشنگی داری شربت. یاد انباری تو خونش افتادم و دلم گرفت. نه واسه اون انبار. بیشتر غمم واسه انباری خونه قبادگدا بود که باعث شد مهران منو اونقدر نالایق بدونه. اصلا اگه قباد نبود هیچ کدوم از این بلاها سر من نمی اومد. شربت جان، منو میبخشی؟ جفتمون وسط اتاق وایساده بودیم، رخ به رخ، هر دو مغموم و دلخور. من از زمونه و مهران از خودش و تقدیر تلخ جفتمون. قول میدم جبران کنم. دلم میگفت رو قولش حساب کن. اون بلد جبران کنه. اما امان از عقل لجبازم
که یه بند تلاش میکرد واسه یادآوری روزای تلخمون. مادرت چی؟ اگه بفهمه منو دست گذاشت روی دهنم و مانع از زدن واقعی حرفم شد. میدونی که واسه مهم نیست. شربت، من به تو نیاز دارم. تو امید زندگی منی. چراغ خونه‌ای که نزدیک به 4 سال کور شده. اگه دلت باهامه پس هم نزن. قول میدم تمام تلخی‌های گذشته رو جبران کنم. دل من بدجوری پی دلت گیر افتاده. زور زدم تو چشماش. مگه میشه چشم آدم اینقدر قشنگ و رک حرف بزنه؟ چشمای مهران اون روز از زبونشم بهتر حرف میزد. من از نگاهش خوندم که راست میگه و من تنها امید زندگیش بودم. همونجور که اونم تنها امید زندگی من شده بود. انگشتشو که از جلوی دهنم برداشت خندیدم و اشاره کردم که روی تختم بشینه. بشین، حرف زیاد دارم واسه گفتن. بی‌معطلی نشست و زور زد به صورتم. روبروش روی صندلی میز توالت نشستم. تنها ترسی که واسم مونده میدونی چیه؟ سر تکون داد که یعنی نه. ولی من حس کردم میدونه و نمیخواد چیزی بگه تا خودم به حرف بیام. میترسم اینجا بودنت اثر عذاب وجدان باشه. مبادا خیال کنی چون بلا تو خونه ای تو سرم اومده مجبوری به جبران. لبخنده با نمکی زد. به تنها چیزی که فکر نمی کنم همینه. اصلا میدونی از کی فهمیدم گلوم پیشت گیره؟ از اون وقتی که دیدی لب قرمه سبزیات نزدم و باز دوباره هر هفته سر موعد همیشگی قرمت به راه بود. از اون روزی که اتاق انباری رو کردی یه اتاق مرتب و قشنگ. از وقتی که خونه با حضورت رنگ و بوی زندگی گرفت. وقتی هرچی تلخی کردم تو بیشتر خانومی کردی. یهو به خودم اومدم و دیدم دارم از نبودت میترسم و از حسی که بهم دست داده وحشت دارم. چون خیال میکردم تو از اون زنایی، فکر میکردم اگه عاشق بشم میشم یکی عین بابام. شربت، من خیلی پیشتر از اینا دلم پیشت گیر کرده بود. فقط جرئت نداشتم به خودم اقرار کنم. میدونستم تو سرش چی میگذره. حرفاش راست بود. فقط دلش نمیومد بگه اگه به خودش اقرار نکرده فقط واسه خاطر این بوده که خیال میکرده من یه زن خراب هر جاییم. و وقتی معصومیت و پاکیم رو دیده که دیگه خیلی دیر شده بود. نفس عمیق کشیدم تا حال بدم رو پس بزنم و صورتم رو پر انرژی نشون بدم. من فقط یه شرط دارم واسط. یه لبخند زد به پهنای صورتش. تو جون بخوا. از اون خونه بریم. میدونی که اونجا خاطرات خوشی واسه من نداره. خاطرات تلخ و بهونه کردم تا مستقیم به زبون نیارم چه حس گندی به خونه نورالدین همایی و همبالش دارم. دستشو گذاشت روی چشمشو فشار داد. به روی چشم عزیزم. خودمم چنان دل خوشی از اون خونه و آدماش ندارم. باور کردنی نبود. ولی انگار بالاخره سرنوشت داشت روی خوششو به من نشون میداد. هرچند که یه اضطراب و یه حس مرموز بهم میگفت هنوزم قرار نیست روی خوشبختی رو ببینم.